این دوره مصادف است با بزرگداشت تاریخ شاهنشاهی ایران، چون که تاریخ این نژاد آریایی از 2500 سالی که جشن آن را عنقریب خواهیم گرفت قدیمی تر است و تاریخ مدون این مملکت شاید بیش از 3000 سال باشد و تاریخ فرهنگ و هنر ما بیش از 7000 سال. چطور یک همچین ملت کهنی با البته نشیب و فرازها در دنیایی که هر موقع آن، هر فصل آن، دنیای متلاطم، دنیایی که دیدیم مللی ظهور کردند و بعضی ها نابود شدند، چطور دوام آورده است مطلبی است مفصل. اینطور عنوان میکنم که شاید قبل از فردوسی این شعار این که چو ایران نباشد تن من مباد در فکر همه بوده که به آن زمان رسانده اند و از اون زمان به حال هم در روح و قلب ایرانی بوده که تا به حال حفظ شده. ولی تجزیه تحلیل مختصری بکنیم که اگر ما در زمان عظمت خود این طرز فکر را داشتیم و بر زبان می آوردیم، آیا در زمان انحطاط، و اینجا مجبورم اسم بیارم، آیا در زمان معروف شاه سلطان حسین این کلمات را فراموش کرده بودیم؟ تاریخی که 3000 سال طول دارد، ایدئولوژی های ملی، اونم با این زبان و این کلمات، نمیتوانه به این زودی در سر کسی برود و نمیتوانه به این زودی از سر کسی خارج بشود. زمان کوروش، زمان داریوش، زمان ساسانیان، اراده قوی، قدرت نظامی، آن را به حد اعلا در زمان کوروش و داریوش می‌بینید و اراده ضعیف یا تشتت را چند سال بعد در زمان خشایارشا می‌بینید. نمی شود گفت که در اون زمان ارتش ایران از لحاظ وسایل یا فنون جنگی تنزل کرده بود، ولی ضعف فرماندهی و تشتت و مصمم نبودن باعث شکست لشکریان قوی‌تر ایران شد. یک نمونه زنده دیگر قضایای دلخراش شاه سلطان حسین که در پایتخت خودش محاصره شد، ولی چند سال بعد نادر به قول خودش به سر شمشیر فتوحاتی کرد که حداقل خیره کننده بود. ضعف نظامی در جنگ بین‌المللی اول و دوم
باعث اشغال این مملکت شد. جنگ بین‌المللی اول برای اینکه اصلا حکومتی نداشتیم. حکومت مرکزی ما نه فقط از خارج از تهران یک داستان هم مضحک و هم اسف انگیزی بود، بلکه در خود شهر تهران موقعی که تاریک میشد و غروب میشد، حکومت از دست دولت سپرده میشد به دست اراذل و اوباش و به قول معروف و آن زمان به دست لوطی های محل و کسی که در درآوردن چاقو و استعمال چاقو از دیگری یه قدری سریعتر و یه قدری جسورتر. طبیعی است که همچین مملکتی یک خارجی برای ورود به آن نه اجازه می‌خواهد. در جنگ بین‌المللی دوم همینطور. خوشباوری ما به حقانیت نظر و سیاست و عمل خود ما کافی نبود که منافع دیگران را از تخطی و تجاوز روشن و خشن و ناحق به این مملکت باز داد. ولی در جای دیگر گفته بودم که این ماجرا دیگر تکرار نخواهد شد. به چندین دلیل. یکی این که وسایلی ما خوشبختانه داریم فراهم می‌کنیم که بتوانیم از این آب و خاک دفاع کنیم. اگر زورمون نرسید این آب و خاک را سالم و دست نخورده به کسی تحویل نمیدهیم. نه فقط باید از روی اجساد ایرانی گذشت، ولی به فرض عبور از روی اجساد ایرانی غیر از ویرانه‌ای چیزی باقی نخواهد ماند که هدیه متجاوز به ایران باشد. و چه بسا این اراده و تصمیم مانع از تجاوز و دست زدن به این مملکت بشود، به خصوص که سیاست مستقل ملی ما امروز وضع ما را طوری کرده است که همون طوری که در چند روز پیش در خطابه افتتاحیه مجلسین گفتم، ما با همه ممالک دنیا روابط خوب یا بسیار نزدیک داریم، مگر یک مملکت یا احیانا کسانی که بخواهند وارث کلونیالیسم یا مرده یا در حال نزع و به هر صورت سیاست و بساطی که دارد از دنیا برچیده می شود بخواهد وارث یا ادامه روی اون سیاست باشد. و به خواست خداوند الان به اندازه کافی قادر هستیم که با چنین سیاست‌های مقابله بکنیم. پس گفتیم که ضعف نظامی همیشه ما را اگر هم حق داشته باشیم محکوم می‌کند و قدرت نظامی به عکس به ما اجازه می‌دهد که سیاست شرافتمندانه و صلح‌جویانه و مترقیانه خود را ادامه بدهیم و بلکه از اثرات مفید آن یک منطقه‌ای از دنیا استفاده بکنیم. البته این کار فداکاری میخواد. یکی فداکاری‌های مادی که نسل فعلی باید متحمل آن باشد تا نسل‌های آینده از آن استفاده بکنند. یکی فداکاری‌های جسمی، کاری که امروز ما از افسران و درجه داران و افراد این ارتش می‌خواهیم، اگر مقایسه بکنید با چند سال پیش قابل اصلا قیاس نیست.
و ناچار هستیم که این کار از شما بخواهیم، برای اینکه دستگاهی که به آن خدمت میکنید اگر سرآمد نباشد ولی به نسبت وسیله‌ای که به شما میدهند از لحاظ دانش نظامی، از لحاظ کوشش نظامی، از لحاظ آموزش نظامی، روی اراده، روی احساسات میهنی، روی غیرت ایرانی، روی همون حرفی که با معنی بود وقتی گفته میشد چو ایران نباشد تن من مباد. امروز این حرف فردوسی حرف کاملا با مسمایی است، تعارف نیست و عقیده باطنی میتوانم بگویم تمام این ملت هست. البته من توصیه میکنم که هر فردی در هر مملکتی که زندگی میکند شعارش شعار وطن پرستی باشد و همین شعر فردوسی را به هر زبانی ترجمه بکند و بگوید. ولی برای ما ایرانی ها که همیشه این حرف را باید تکرار بکنیم، یک مقایسه کوچک هم بد نیست. ایرانی که امروز میگوید چو ایران نباشد تن ما مباد، با ایرانی که 300 سال پیش این حرف میزد چه تفاوتی داره؟ میگذرم از اینکه 300 سال پیش دوره انحطاط ایران مصادف بود با دوره ترقی مغرب زمین و دوره انحطاط ایران متاسفانه زیاد طول کشید و ما به چه حدی رسیدیم، ولی راجع به ایران امروز حرف میزنم و ایران فردا. ما فقط محض نمونه یکی از استانهای مملکت را میگیرم به چند دلیل. یکی اینکه مهد تمدن ایران استان خوزستان، پایتخت با عظمت گذشتگان ما، همین خوزستان را بگیریم، چندین بندر ایرانی و راه حیات و در واقع نفسکش ما در این استان است. فعلا ثروت بزرگ ملی ما که ثروت نفت باشد بیشترش در اون منطقه تمرکز بود. شاید تا آخر امسال درآمدهای ما از قسمت‌های نفت به ارقام نجومی برسد. و فقط نفت نیست، گاز ما هست که چون در یه محیط عالی مقامی صحبت می‌کنیم خبرش را شنیده اید. قراردادهای اخیری که ما راجع به نفت و گاز بسته ایم وسیلی فراهم خواهد کرد که گاز ایران که هنوز مقدار زیادیش سوخته می شود تبدیل به مایع بشود و از این راه درآمد هنگفتی به دست ما برسد. و غیر از آن که این گاز به وسیله لوله به داخل مملکت حتی به مرز شوروی همسایه شمالی ما میرسد، در کارخانجات متعدد پتروشیمی مورد استفاده قرار میگیرد و تا آخر این برنامه و برنامه 5 ساله بعدی استفاده از گاز ایران به حد کمال خواهد رسید و شاید درآمد از گاز ما و استفاده از پتروشیمی ما مساوی بشود با درآمدهای نفتی.
خوزستان میتواند 800,000 هکتار زمین آبیاری شده که محصول این زمین اگر از هر نقطه دیگر دنیا بالاتر نباشد مسلماً مطابقت خواهد کرد با بالاترین بازده کشاورزی دنیایی. امکان زدن 14 سد هست در اون استان. فقط روی رودخانه کارون که سلسله سدهای لااقل 3 تا سد روی آن بنا خواهد شد، در حدود 9,000 میلیون یا 9 میلیارد متر مکعب آب ذخیره خواهد شد و یه قدری کمتر از 3 میلیون کیلووات ساعت برق تولید خواهد کرد. یه قدری مجسم بکنید درآمد از نفت، درآمد از گاز، درآمد از پتروشیمی، درآمد از زراعت و یه خصوصیاتی هست در خوزستان که محصولش موقعی به دست میرسد که شاید از هر نقطه دیگری 2 هفته زودتر این محصول به بازار بیاد و اگر ما قصد صادراتی داشته باشیم هر بازاری که ما بخواهیم 2 هفته در بست در اختیار ماست. در اطراف زراعت صنایع مختلفی که ایجاد می شود به اندازه همون زراعت تولید درآمد خواهد کرد، ایجاد کار خواهد کرد. این یکی از استانهای اون ایرانی است که شما سوگند یاد کردید که نه فقط با جان خود آن را حفظ بکنید ولی امروز و فردا بیشتر از امروز و پس فردا بیشتر از فردا با دانش بیشتر و اراده قوی تر این را حفظ بکنید و ادامه دهنده تاریخی باشید که تا چند روز دیگر ما جشن بزرگ 2500 ساله آن را خواهیم گرفت. اگر می‌خواستم تمام امکانات مملکت را توضیح بدهم طولانی میشد، ولی به اصطلاح معروف اگر هم مشت نمونه خروار نباشد، یعنی تمام استانهای ایران به زرخیزی خوزستان نباشد، ولی هر جایی خصوصیات دیگری دارد. اگر خوزستان ما شاید یک دریای مواج از نفت باشد در زیر زمین، استانهای دیگر ما شاید دارای معادن باشند در زیر زمین، معادن دیگر که به نوبه خود مهم هست. و همچنین ثروت‌های طبیعی که ما باید اولاً آن را بشناسیم و بعد طریق استفاده از آن را یاد بگیریم و به مرحله عمل بگذاریم. پس اگر هم فقط برای حفظ میراث بود، هر فردی که یه ملیتی داره و به یک مملکتی تعلق دارد یک وظایفی دارد که باید انجام بده و اون را میگویند وظایف ملی و وطن پرستی. اضافه بر اون میخواهم بگویم که برای چه چیزی شما خودتون را برای روز مبادا آماده میکنید و ما اینجا به شما فقط اون ایران پر از ثروت و پر از امکانات گفتیم و باید اضافه بکنم این ثروت و امکاناتی است که بر اساس منشور انقلاب ما به دست افراد نخواهد بود. این ثروت‌های ملی به دست دولت به نفع ملت
و به نمایندگی جامعه اداره خواهد شد که منافع آن را ملت ببرد، نه اینکه به اصطلاح کذایی چند سال پیش یه عده ثروتمندتر بشوند و یه عده استفاده‌چی منفعت بیشتر. فلسفه انقلاب ایران را میشناسید و احتیاج به وارد شدن بدان نیستیم. نفت ملی است، آهن و صنایع ذوب آهن ملی است، جنگل ملی است، مرتع ملی است، آب ملی است و هر چیزی که میتواند جنبه استثمار کننده یا تعیین کننده قیمت ها باشد ملی است. یعنی برای جامعه، در خدمت جامعه و برای اینکه ما را قادر بکند که برسیم نه فقط به مرز، که امیدوارم تا 12 سال دیگه به مرز تمدن بزرگ برسیم، بلکه بعد از آن وارد تمدن بزرگ بشویم که صفحات درخشانی خواهد بود برای تاریخ ایران و برای تاریخ هر مملکتی که بتواند به آن دسترسی داشته باشد.